مو تا که کار جاری نشده به هیچ عنوان مو در قبرستان او را دفن کردن نمیدی. اونا باید کار بگیرن. از اینکه در روزی که خدای نخواسته یک میت شمیه به دردسر مفته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قوم بیننده و عزیزای محترم در هر سری دنیا کسین بلیل باشم خنده باشه و امید منم که ویدیو رو تاخیر گوش کنین، چون که درباره مسائل قبرستان که ده هزار تاون است گپ زنی استیم و قد از مو مهمان موجود است. اینا صدر هزاره قبرستان است. برای فعلا از اینا انشاءالله مو مکمل معلومات میگیری و شما هم تقاضا می‌داره که ویدیو رو تاخیر کنین. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. خب گفته میتونین برای از ما که نام شما چیز است و شما از کی کس صدر هزاره قبرستان منتخب شدین؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم ایاک نعبد و ایاک نستعین. صدق الله العلی العظیم. بر خاتم انبیا محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجهم. نام از ما آجی شاه حسن رضاییه. فعلا صدر انجمن هزاره قبرستان که من 9 نفر کابینه داری، از جمله آجی سید مهدی که است جنرال سکرتریزم است. خدمت شما عرض شده که می موضوعاتی که شما مطرح کردین این زمین قبرستانی 8 اکر قبلا بوده که آیت الله خویی وقتی که خریده نیستش خریده 8 لک این توتال خریده شده، 4 لک را خویی دیده، 4 لک دیگه زیر کسته مردم جمع دیده. اول مرحله بلاک 1 بلاک 2 بلاک 3 4 لک یا جمع دیده، 4 لک را خویی دیده که منتقل شد به امزی مردم. تا 2014 که زمین واقعا در انتها رسید، زمین قبرستان نمانده، مردم هم مجبور شد گفت باید زمین بخری. مردم یکی در رفتن گفتم برید در سفیدجان زمین بخری، چون حالات خراب بود. گفت اگر مو یک نفر میت اگر ببری که از اون 2 نفر دیگه کشته ندی. خب بنا به مجبوریت هایی که مردم داشت اینمی زمین وقتی مردم دست انداخت زمین بخری، خیلی کسا پیدا شد برادرایی بودن دیگه از عزیزان هزار تاون. این زمین قیمتش بال بود. خب شما گفتین که اول مرحله مطلب در 8 لک زمین خریده شده بوده و 4 لک زور کسته خویی صاحب خوچ پیسه داده، 4 لک دیگهش کسته مردم جمع کرده داده. مردم بلاک 1 2 3. بسیار خوب. خب از این بعد چه کسته 2014 بعد که زمین نزدیکای ختم شده بوده، تصمیم کی گرفت که باید نو زمین خریده شد؟ مردم ملت هزار تاون در فکر افتادن که ما میت خدا کجا کنی، اموات خدا کجا دفن باید کنی. اینا مجلس عامله تشکیل دادن که 32 طایفه به نام 32 رکنی هم میگه، مجلس عامله هم میگه. 32 طایفه اینا سران ازا جمع شدن یک جای باید غمز مردم بخوری. در این ارتباط خلاصه یا 13 نفر را از بین خو گرفتن به نام مونترینگ کمیتی تشکیل دادن که این مونترینگ کمیتی را صلاحیت عام تام دادن. مردم ملت این 32 طایفه که شما نسبت به همین زمین کوشش کنید زمین بخریم. این زمین یک دفعه متر حساب شد که خانه 5000 کفایت نه جمع شد کفایت نه. دوباره یک مرحله رسید که گفت نه این 5000 به هیچ عنوان کفایت نیست. این 13000 خانه وقت موجود بوده. به 13 کرور و 80 لک این زمین خریداری شده. این فی خانه 10000 فی نکاح 10000. این تخلیط نشده که فی نکاح 10000 از خانه جمعاری شد با صلاحیت کی اعضای مونترینگ کمیتی. خب این زمین که خریده میشه فردم داره یا نداره؟ این سلیپ خالص خریده شد؟ نه، اون وقتا که پیش صاحب زمین کی بود، بعد زمین که خریداریش نه قطعا فرش باید انتقال شه نه. بسیار. این زمین برادرها خریداری کردن. کل عوامی امزی کسایی که دیدن، البته کسایی اشتراک کرده اونا کارت دارن، قطعا کارت خود داره. کسایی از کلا در نور چشم نمی کلا برادرای از عزیزان از هزار تاون یک ده کس مخالفت کردن دی. مخالفت کردن گفتی زمین دولته، زمین گورنمنته.
8 سال قدمزی مردم دعوا کرد، 8 سال دعوا کرد که زمین گورنمنت شما چرا پیسه از ما گرفتین، چرا پیسه دیدین. اینا 8 دفعه به محکمه رفتن، از 8 دفعه از محکمه ریجکت شد. آخرا های کورت بخش جا گفت که زمین اگر از ما تو وکیل از ما نینه تو از ما دفاع نی. ما مرد هستم که از زمین دفاع کنیم. گفت این ده اگر با این شما کدام عریضه انداز کنیم بلدهشون بد میشه. اونا برادرها خو فعلا آرامن قرارن. بعد از او که زمینای قبلا خلاص شد حاجی جواد رفیعی گفت 8 اکر زمین خلاص شده. دفن شروع شد از 1 اکر زمینی که کی گرفته؟ دور محمد درو 1 اکر زمین او گرفته که میت بریک 12 متر بود که آخرین چیز پشت زخانه شروع شد در 1 اکر زمین. 1 اکر زمین وقتی که شروع شد بال نصر خلاص شد تاین نصر رفت. دو وقتا انجمن تشکیل شد. مردم انجمن تشکیل دادن که فرموده حاج میدیکال گفت چون همه مردم اگر جمع باشد این از هم میپاشه. قطعا باید یک قانون باشه، یک برنامه‌ریزی باشد که تا بتونه امو آدم صلاحیت داشتش. امو آدما که اعضای انجمن تشکیل دادن 9 نفر قبلا 3 سال اونا کنترل دیدن. 3 سال این قبر کلا برادر داشای نجف شیشتن اعضای 32 رکنی کلا بود. این باید تدفین 6 فوت در 3 فوت، 6 فوت در 2 فوت، 6 فوت درزی 2 فوت بر میت رو بالوی هم دیگه چاکنی تا زمین زایه نشنه چون مو دیگه زمین نداری. بسیار مو بلوج نیک تا تفان زمین داشتش یا تا پشتون نیک تا جو کجا زمین داشتش مو علمی زمین خریداری شده است. مو باید میره کاری کنی که زمین زایه نشنه. 3 سال هو برادرها بنی منوال تایی کرد. 3 سال اونا تدفین کردن. بعد 3 سال دوباره انتخابات شد، دوباره انجمن نو تشکیل شد. و انجمن رفت انجمن شد 9 مادی که اعضای ازمون 9 نفره. زمانی که زمین تحویل ازمون شد بله سر زمین کونه زمین ننده که آل فعلا دفن میشه. خب او زمین بلده چیز استعمال شده میتونه؟ او گوش کو او زمین کس یک دفعه فایسته شد برای آدمای بیوس بیکس، کسایی که از مسافرت میان، کس ندارن، مریض هستن، همین از افغانستان یک جای دیگه که میه بدون دفن شده. دوباره مردم در خانه حاج جواد رفتن که ما خودم بودم، قبلگاه حاج صاحبم بودک. مو رفتی خانه حاج جواد مفتی زمین خیلی زیاد این زمین بعد تدفین شده. وقت خلاص شد اگر رفت کدام کسی اما که به واسطه بود کس نداشت دنید مو در بین زی اما دفن کرد موری. حاج جواد موافقت کرد اینال قبر کسته فعلا در بله زمین سابقه اشتیاکادی که مو گفت بله سر زود بله بلا پیمونیش کسته فعلا تدفین میشه. بسیار خوب. یک سوال در اینجا است که این بلنصر که در اون تدفین شده است اونجا مختلف خاکا هم موجود است. رزه چپا وری رزه کو وری که خاکا را ورده شیو کده او خاکا را مطلب یال خانجمان شما در سر کار نه مطلب او خاکا شما بال مونین یا لو دمزو حالت ممنه که دور زد خود جو فعلا کسته اون قبر مربوط زمانیه از زمانی که مو انجمن اینی رو گرفته دیگه در منطقه‌ای که مو باشی مو کار کس داشی هیچ کس در منطقه مطالعه دفن نشده. از انجمن قبلی که گرفته بعد از انجمن قبلی که خلاص شده رفته بلی حاج جواد. این سوالات در حقیقت نباید اسمو کردیم. این سوال باید از حاج جواد شونه، از حاج جواد رفیعی، چون زمین فعلا بالخواه زود دفن میشه. پیشتر یک سوالی که تو اونجا غیر از مربوط زی بود سوال کردی که چقدر مثلا پیسه میگیرین. انجمن قبلی که بود 4,500 میگرفت که در 4,500 چون ما جرکن میوردی زمین نمیکنه انفرادی نمیشد، جرکن میکن کرای جرکن میشد، کرای سنگ میشد. اینی خرج مصرف مو سنده 4,000 خرج میشد که بخش انجمن هیچ کس جمع نمیکرد. از امزو مردم پس دوباره به مو قبر این مصرف میشد. اینا حاج جواد رفیعی کسا 6,000 میگیره که اینی سوال باید از جواد شونه که حاجی صاحب جواد تو در کجا نمیپیسره؟ این پیسه تو مردم میدی دوباره امی انجمن منتخبی میدی اضافه از پول ده خود تو مصرف این سوال باید از جواب. این پیسه که ضبط جمع میشه این در پیش شما جمع نمیشه. از 1.5 سالی که مو گرفته شاید 1 ماه پیش می جمع نشه. 1 ماه جمع نشه که حساب شی هر وقت از برادر حساب بگیره گفتی عربا علی عیونی بلی چشمای اسمو مردم حساب میدیم متواقع پیشی از جواد رفیعی
جمعش تا کار مربوط زویه. خب بله نو زمین شما گفتین یک مابیل دفن شده و غیر از او دمزی زمانی که شما انجمن شما سری کارم ده چقدر پیسه نقد پیش شما بوده؟ پیسه نقد مورا از انجمن قبلی چون به حساب کارت میماد، کسایی کارت میگرفت دو دوره کارت میگرفت که فی خانه 10,000 پی باید میداد، در مرحله اول 10,000 میداد کارت میگرفت. دوباره این ملت برادراست اعضای 32 رکنی اینا جمع کردن در شاه نجف، گفت این پول باید از کسانی که ندیده اینجا پاس از 10,000 به 30,000 ببره. اینا ده هر کس که نو کارت میگیره از 10,000 رفته به 30,000. هر کس که سابقه کار کرده اما 10,000 بوده. دل زمین را ارزان کردن بلده از کسایی که نو میخوای کار شد یا 30,000 میشه دیگه؟ نه 30,000. 30,000 اول داد و حال 3,000 نه 30,000. حال 30,000 هر کس که کارت بخواه بگیره که فعلا کس دنبال کاردم نمیه چون در زمینی حاج جواد دفن میشه، هیچ کس پشت کاردم نمیده. شاید یک دو دونه کارت یک نفر دیدهش که کارت گرفته، دیگه کس کارت نگرفته و هر کس هم کارت اگر بگیره از حاج جواد نمیگیره، باید از انجمن از مو بگیره که نو 30,000 پی میگیری اون آدم رو کارت میدی شمولیت میدی بعد موضوع اعضای فامیلیش چند نفر هستن. یک سوال ده اینجا دوباره یال شما کارت که میدین مثال یال در یک فامیل است 5 نفر بله صحیح قدی پدر مادر اولادش اون لیست چقدر مطلب چند نمبر داره تا چند اولاد مثال ما بین زولی سم نمیده این حساب نیه. بعضی برادرها کسی که زیاد اولاد دوست داره بعضی کمتر دوست داره هستن کسایی که 8 نفر 9 نفر درجی کارت هسته اوش مشکل نیه. از پدر و مادر تا که جدا زمانی که جدا شد آیسای پیشتر گفت 5,000 پی سابق بود 15,000 پی کسالی میگیره. کسی که جدا میشه 15,000 پی این مال زو نفرایی که جدا نکرد کرده زو گرفته و کارت بشش دیدم کارت جداگانه نمیشه. از بچهای زمو خانواده کی که نکاحش میشه بله نکاحش نمیشه 15,000 پی زو گرفته بچش کارت دیدم. خب ما بین از انجمن شما ماشاءالله دوستایی که قد شما هستن اما از اونها گرفته میتونن؟ بله قد از مو کسته ما خودیم صدریم دکتر صاحب رضاییه دکتر بنامی جواد کربلای جواد یک بنامی بسم الله از برادرای قندهار جنرال سکرتری کسته حاج صاحب مهدیه حاج قربان فایننس سکرتریه دیگه از برادران مالستان کسته آقای صالحیه علمی دیگه کی قزمون دیگه کیه کاظم گفتم کیه نبی ظلمه قومایش نه. خب در بین از قبرستان کی دفن شده میتونه کدام اقوام دفن شده میتونه بله از این مگوی تر لیمیت است یعنی قبرستان مربوطی هزاره قبرستانی هزاره قبرستانه اما شیعیان مردم شیعیان هستن کسایی که از بنگیشه قندهاریه اونا کار گرفتن اونا کار گرفتن بالکل مستحق تدفین شده میشه. کسی که شیعه باشه چای و بریلوی باشه اگو قوم دیگه باشه یعنی قبرستان مربوطی مردم تشیعه هر یک از قوم برادرای چه پنجابی باشه در اینجا کسی جای نداشته شد باید کارت بگیرن بلی چشم این میتونن تدفین شده. خب تا هنوز که کسایی که کارت نگرفته یعنی شما گفتین ضبط بلی قبرستانی کونه دفن میشه اگر اونا بلی قبرستانی نو زمین شروع شونه که تدفین شروع شونه اول شما اگه نفر رئیسات منن در وقت دفن کسی کار از نار تو قطعا کسی بعد از او کسی پشت سرتیفیکت شما نه قطعا زمانی که تدفین در بلی زمین نوی تا آن بلی زمین دفن نشده این به کلی دفن زمانی که دفن شروع شد کارت سوال میشه. اینی برادرها گفتن همه برادرها گفتن مثلا ما صدر قرباقیم اگر کسی در او زمان کارت نداره از او آدم جای نست من پیشش ده این کل اقوام نبی ظلمه سرچانده ها زمین کشیده چون او آدم دان پرگونه دیگه دیدی گفتن که مو پیسه ازر میدی کارت بخشش میدی پیسهش میدی کارت بل جاری تدفین میشه. بله سرچانده هایش زمیش گرفته که مثال اگر اگه کس بیکار آمد مطلب مو ذمه‌دار شسته کل اعضای منشین کمیتی اینا گفتن که کسایی که کارت نگرفته اختار دیدهش باید کارت بگیرین باید کارت برادرات جمع بگیرن قطعا باید بگیرن در زمین قصد دفع چی سینیه و اگر نشد اونو سرچانده ها مفهمه و امو ملت چون مردم چون طرفدارایش مفهمه باید اونا پیسه بیده تا کارت بشه جاری شد. خب بعضی کسا در کونه زمین تر بوده که
یک قبر که دفن مکد مثال بابش بود یا ایکش بود بس در پالویز یک قبر دیگه هم گرفته میتونست پیسهش میداد مثال نه که در اینجا ما ایکه دفن کنم تا که آتیم خود ایکم یک جای باشه یا در زمینی نو اگر بخواه دفن شونه ایتر میتونه گو کسی قبر دیگه اضافه پالویز و قبر بگیره نه این چیزهایی که است این سوال بسیار خنده‌آوره. در آخر سوره لقمان نوشته بسم الله الرحمن الرحیم ما تدری نفس بأی ارض تموت، میگه هیچ کس نمیفهمه به کدام سرزمین ممروم. تو چی مفهمی که آبی است اونجا تو قطعا میگیره دفن و این اجازه بخش هیچ کس از طرف انجمن تا زمانی که مو عضو انجمن به هیچ کس اجازه میر نمیدی که قبر باید پالی هم دیگه چاشنه اونج امکان چی دیگه قبر بلی چون اون جره پالی هم دیگه باید چاک ببری این اجازه بلده هیچ کس دیده نمیشه تا زمانی که مو عضو انجمنی بعد دوباره سود رکنیه بشن به مثلا ارچ که اونا گفتن برادران. خب بسیار خوب. پیسه که در پیشم است مبلغش چند است برای فعلا در پیش شما که از پیشنه انجمن پیشم است؟ اون خود شاید حال چی تو خود تو بودی که 32 لک روپیه بخش از مو انجمن قبلی داد که پیشم باشد باید تحویل از ما میداد اونو پیسه که است موجوده دیگه. آیا بله از او پیسه داره و اگو جای او را اشتین بلیش اگو کارمش داره بله خمیر و پیسه یا نه هیچ کس صلاحیت زیر نداره که پیسه سرزو پیسه کس کار کنه چون فیصله امیشته که این پیسه باید باشد سرزی کس کار نمیتونه در حساب باید باشد در حساب هر روزی که لازم شد باید بگیره چون پیسه کاروبار نیست پیسه مردمه پیسه ملته. نه این رمایتر مون که اگر او پیسه رو بلیش یگو رقم تر کاروبارش که پیسه فایدهش بلی خودم ز پیسه پای ممکنه ضرر کنه تاونش کی میده این اوتر نه این فیصله بوده چون که در زمان ایماندار کم که مثال بله پیسه فایده ممکن تاون نشه. بله صحیح. خب بلده مردمی که کارت نگرفته بلده کسایی که بین هزار تام زندگی مون از مثلا دخواب غفلت است مثلا یه چیز دغمش نمیگه الک صبر کی خبر بلده از ناش چیز پیغام داره پیغام از ما بلده امزو برادرها بلده امو عزیزا و ما کسا نوری چشم از مویا اولاد هزاره قوم از مویا نوری چشم مویا عزیز مویا اونا باید کار بگیرن از اینکه در روزی که خدای نخواسته یک میت میه به دردسر مفته مو تا که کار جاری نشده به هیچ عنوان مو در قبرستان او را دفن کدو نمیدی میت چیز کس مردهش به عزت میشه خودش به عزت میشه اما سرچاندیخ به عزت نه از که سرچاندیخ به عزت نه کوشش کنن باید کارت خوب بگیرن زیاد مبلغ نیه کارت بگیره آماده در روزی که این مسئله شد از سرزمین جواد خلاص شد باید با احترام کارت رو نشان بده کارت نشان دیده میشه او زمان کارت چرا قطعا سهل نه کارت نشان دیده میت خود دفن. بسیار خوب جار باشین بسیار زیاد تشکر دوستا شما میتونین که وایس اف هزاره نیوز رو برای یوتیوب سابسکرایب کنین و همچنان شما میتونین که ما را برای فیسبوک و تیک توک هم فالو کنین تاکه برنامه خوب از ما و شما از این چینل از ما دیده بتونین و سلام خوش باشین سلامت باشین.